تشدید تنش‌ها میان امریکا و ایران و احتمال رویارویی نظامی تهران و واشنگتن پای بلندترین مقام قطری را به ایران کشاند. شیخ محمد بن عبدالرحمن آل ثانی نخست وزیر و وزیر امور خارجه قطر در یک سفر ناگهانی به تهران با علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران دیدار کرد. وزارت خارجه قطر گفته که نخست وزیر قطر بر تلاش‌ها برای کاهش تنش‌ها و دستیابی به راه‌حل‌های مسالمت‌آمیز تاکید کرده و گفته که تلاش‌های هماهنگ برای جلوگیری از پیامدهای تشدید تنش‌ها در منطقه ضروری است. دونالد ترامپ که پیش از این با لحن تند بر طبل جنگ علیه ایران مینواخت، با کاهش تهدیدهای لفظی خود ادعا کرده که با ایران وارد مذاکره شدند. ایران با ما گفتگو می کند و خواهیم دید که آیا می توانیم کار انجام دهیم یا خیر. در غیر این صورت خواهیم دید چه اتفاقی می افتد. در تهران نیز لحن تند مقامای این کشور به سمت مذاکره و گفتگو رفته و تهدیدها تقریبا فروکش کرده. علی لاریجانی دبیر شورای امنیت ملی ایران با انتشار پست در حساب اکس خود نوشت که برخلاف فضاسازی جنگ رسانه‌ای تصنیعی، شکلگیری ساختاری برای مذاکرات در حال پیشرفت است. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران نیز در گفتگوی تلفنی با عبدالفتاح السیسی رئیس جمهور مصر با تاکید بر اولویت گفتمان بر نبرد، مسیر دیپلماسی را راهبردی اصلی تهران برای ثبات منطقه برشمرد. شماری از آگاهان سیاسی هم باور دارند که تهدیدهای نظامی علیه ایران عملی نیست و مذاکره بهترین گزینه برای حل تنش‌ها است. خود نیروهای آمریکایی و دارایی‌های نظامی آمریکا در منطقه خلیج فارس، تنگه هرمز، دریای عمان و اطراف اون در محاصره قرار گرفتند و در صورت حمله و یا تجاوزی به جمهوری اسلامی ایران یا هر کشوری دیگر در منطقه محکوم به شکست مفتضحانه و افول قدرت پوشالی آمریکا خواهد بود. با توجه به فروکش کردن تهدیدهای لفظی مقامای امریکا و ایران علیه یکدیگر، باید دید که مذاکره میان تهران و واشنگتن به نتایج مثبت خواهد رسید و اگر مذاکرات بی نتیجه باقی بماند، چه سناریوهای در منطقه روی خواهد داد.